2 تا از این غذاها تونستن ازم ستاره بگیرن. با من همراه باش که این پست اتفاقای خوبی داخلش داره. 4 راه گلسار رشت، رستوران نصر، رستورانی شناخته شده که سالنش نشون دهنده قدمتشه. منو کم و کاستی نداشت. انواع کباب و خورشتای خاص گیلانی داخلش لیست شد. از بین مخلفات زیتون پرورده، کل کباب و ماست بورانی برداشتیم. سبزی خوردن و خیار دلار و پیازم خودشون برام آورد. کل کبابش واقعا پیشنهادم. ترش کباب رشتی، اناربیج مشتی، یه سیخ چنجه چرب و یه سیخ جوجه ترش اومد روی میز و عشق آغاز شد. بله ایشون یه اناربیج بی‌نقص، طعم خونگی تراز، نمک و ترشی اندازه، گوشت قلقلی خوشمزه. این غذا انصافاً لایق ستاره است. و اما ستاره دوم، ترش کباب رشتی، سینه و رون مرغ سرخ شده همراه گوجه و بادمجون و سیب زمینی با اون سس ترش معروف. کاملا حس و حال یه غذای تازه و خوشمزه خونگی و مامانپز رو منتقل میکرد. اینجای کار لطفاً لایک رو بزن و پست رو سیو کن که بریم سراغ کباب ها. جوجه ترش علیرغم طبخ خوب و سرو خاصش به علت ترشی بیش از اندازه و زننده نتونست نظرم رو جلب کنه. چنجه چرب اما خوشنمک و فلفلی و بیات، دندونگیر و قابل پیشنهاد. نظر کامل و دقیق تر و قیمت آیتم ها رو تو کپشن نوشتم برات.